کتاب پیوندگر واقعی دیروز با امروز و امروز با فرداست. تنها توسط مطالعه ما میتوانیم از تاریخ گذشته خود آگاه گردیم و در مورد چگونگی فردا اندیشه نماییم. هر یک اثر محتوای خود را دارد، ولی کتاب‌هایی هستند که با مضمون و محتوای خود شاهکاری بزرگ را میمانند، از جمله شاهنامه بی‌زوال. یکی از دستاوردهای گران‌ارزش دوران استقلال محض هدیه شاهنامه بی‌زوال از جانب رهبر معظم کشور محترم امامعلی رحمان به هر یک خاندان تاجیک است و امروز ما تصمیم گرفتیم در برنامه پیوند سبز از شاهنامه بزرگ حرف زنیم. شاهنامه‌ای که ما را به دیروز می‌پیوندد، شاهنامه‌ای که ما را از اصل و نسب خویش آگاه می‌گرداند و شاهنامه‌ای که ما را هشدار می‌دهد تا معنویات بای و کامل را استفاده بریم و قدم‌های استوار برداریم بهر پیشرفت و استواری و آبادی وطن محبوب خویش. سپاس و احترام خود را با اون کس رساندم که مردم تاجیک را، هر یک خانواده را به صورت رایگان با این کتاب مقدس، با این یادگاری تمدن جهانی تأمین کردند تا ما خود را بشناسیم، ملت خود را بشناسیم، چون پیوندی ملت تاجیک به همون گذشته است، به همون گذشته که فردوسی به اون ارج گذاشته بود و اون را به حماست تبدیل داد. در دوران 35 سال صاحب استقلالی تاجیکستان به دستاوردهای زیاد نایل گشت که معلومات دادن درباره هر کدام آنها غیر امکان است، اما بعضی دستاوردها همیشه پیش چشم جلوه‌گرند، مثل شاهنامه بی‌زوال که با ابتکار رهبر معظم ملت محترم امامعلی رحمان با تعداد 1,700,000 نسخه نشر شده رایگان به خانواده‌های تاجیک دسترس گردید. فردوسی زنده شد، احیا شد وقتی که در عصر 20 ما به استقلال، به آزادی رسید. مردم بی دولت شاعران ملی خود را چیکار کردن؟ شناختن، به برنامه وارد شد و در زینه دوم آزادی استقلالیت که زمینه شد ما به استقلال رسیدیم. ما اکنون همون آرزو و آرمانی که فردوسی داشت توانستیم چیکار کنیم؟ عملی کنیم. اول کتاب تاجیکان رایگان به مردم تقدیم شد. در مقام دوم کتاب شاهنامه حکیم ابوالقاسم فردوسی به مردم رایگان تقدیم کرده شد. این یک اقدامی به سابقه است، اقدامی که در هیچ جای دنیا صورت نگرفته بود و بنده وقتی که در ایران کار میکردم همین وقت این اقدام صورت گرفت و واکنش مردم ایران، جامعه ایران نهایت مثبت بود نسبت به این اقدام سرور دولت ما که ببینید که تاجیکستان اینها اند وارثی گنج ما، اینها اند وارثی ادبیات 1000 ساله ما، اینها اند وارثی ارزش‌های ملی آریایی. و من روز که این میخوندم حتی آب چشمم جاری میشد که ببینید که ما به تمام دنیا نشان دادیم که ما کیم. یعنی ما یک ملتی کهن تمدنی آریایی هستیم، صاحب کتاب هستیم و صاحب حماسه ملی خودمون هستیم که این شاهنامه فردوسی است. این یک رخداد بزرگ، یک حادثه تاریخی و فرهنگی است. شاهنامه ستیزی میکردن چی رسد که شاهنامه را به مردم تقدیم کنن دیگه. شاهنامه را مردم شاهنامه خوانی کنن. برعکس مردم اثرهای مثلا دینی میخوندن. خب اثرهایی که در قلمرو شاهان بیگانه حرکت میکنن اونا را ارسلان نامه میخوندن و غیره و هکذا. اما شاهنامه خوانی به ندرت بود، میخوندن مردم، اما شاهنامه ترغیب و تشویق نمیشد. و ترسنزاده گفت که سرود رودکی شد زنده، اکنون رسیده اوج فردوسی بگردون.
همچنین محض در دوران صاحب استقلالی برگزاری آزمون‌های سطح جمهوریوی از قبیل فروغ سوپ دانایی کتاب است. علم فروغ معرفت. تاجیکستان وطن عزیز من، بهترین داننده اثرهای پیشوای ملت، تاجیکان آینه تاریخ و چندین آزمون‌های دیگر راه اندازی شدند که در قطار آنها شاهنامه‌خوانی نیز وارد گردید. تشبث مهم و اقدام عالی دیگری که رهبر معظم ما دایر نمودند این برگزاری آزمون شاهنامه خوانی بود. یعنی چون شاهنامه امروز در هر یک خاندان تاجیک محفوظ است، آن نباید در رفهای کتاب خواب رود. آن باید صفحه گردانی شود، مطالعه گردد و درک ارزش‌های ملی در ذهن نسل ملت بیدار گردند. به همین خاطر امروز در جامعه ما آزمون شاهنامه خوانی ادامه دارد و ما اطمینان داریم که این آزمون در بیداری ذهن ملت و در قوی نمودن زیرکی سیاسی آنها نقش مهم می‌گذارد، زیرا محک اساسی شاهنامه را خودشناسی ملی و آگاه بودن از اصل و از نسب خویش تشکیل می‌دهد. این ابتکارهای رهبری دولت مردم را باز به کتابخوانی، یعنی با راه هوسمند کنی، این هوسمند کنی هایی که به خوانندگان، به اونهایی که در این آزمون ها پیروز می آیند، ببینید مکافات های خیلی خوب، مبلغ های خیلی خوب به دست می آورند و این مردم رو بیدار میکند. بیاید ما خوانیم، یعنی که این از خواندن آدم غنی می شود، از خواندن آدم دارا می شود، از دانش آدم دارا می شود. و این آزمون هایی که در ناحیه ها، در روستاها، در ناحیه ها، یعنی در شهرها، در مرکز جمهوری برگزار می شوند و من خودم وقتی که می بینم چقدر نورس ها، جوانان اینقدر دانش های زیاد دارن، جیل جیل کتاب ها رو از یاد می دونن، شاهنامه رو کسانی هستند که پر از یاد می دونن، این خرسندی کننده است. این یک چیزی است که ما رو امروز خیلی خوشحال میکند که ما باز رو میاریم به کتاب. موضوع محوری شاهنامه بیزوال حکیم فردوسی را خیرات تشکیل می‌دهد که صفت‌های دیگری عالی انسانی محض از داشتن خیرات سرچشمه می‌گیرند. تنها انسان دانشمند و صاحب خیرات می‌تواند ارزش وطن و وطنداری را درک نموده برای پیشرفت و ثبات تلاش ورزد. هدف هدیه شاهنامه ماندگار تنها آگاه ساختن نسل ملت از تاریخ گذشته نیست، بلکه هشدار است بهر تقویت بیداری سیاسی و زیرکی و هوشیاری. هدف فردوسی از آفریدن شاهنامه آفریدن چهره شاه آرمانی بود و شاه آرمانی یک سلسله باید صفت و خصلت ها رو می داشت با خود. یکی از نشانه های شاه آرمانی پهلوانی کردن بود. ببینید اردشیر بابکان هم با اژدها، یعنی با کلم هفت‌ها جنگ میکند. بهرامی گور، اون شیر کپیه که در اونجا هستند، خودی فردوسی میگوید که اینها شیر یهودی نبودند، اصلا اینها اژدها بودند. همه اینها نماینده های اهریمن بودند، قوه های بدی که شاهان ایران که همه طرفداری نیکی بودند، طرفداری روشنایی بودند، باید این نیروهای سهمگین، نیروهای تاریکی را مغلوب و نیست میکردن. زیر این حادثه تاریخی است. برای بزرگتر، برای محتشمتر نشون دادن همین حادثه و واقعه ها مردم اسطوره میسازند، از افسانه ها استفاده میبرند. و ببینید سر تا پای شاهنامه پر افسانه است. مثلا می هفت‌خوان رستم، برای اینکه رستم رود و مثلا در جنگ پیروز آید یا به هدفش برسد، 7 خان رو طی میکند و در 7 مانع رو طی میکند. همین مانع ها در افسانه های مردمی تاجیک هستند. فردوسی یعنی که خیلی افسانه و روایت ها رو خوب میدونست، آنها رو خیلی خوب استفاده بود و سر تا پای حتی در بخش تاریخی تا آخر این اسطوره ها و این افسانه ها هستند. من بخش تاریخی شاهنامه رو کار کردم
هرچند که اینجا دقیق است، یعنی از سالنامه‌های رسمی فردوسی استفاده بود و اینجا هم باید یعنی همون خصلت‌هایی که شاه آرمانی می‌داشت، یعنی پهلوان بودن، خردمند بودن، دانشمند بودن. یکی از موضوعهای مهمی که از صحیفه‌های آغاز کتاب شاهنامه به چشم می‌خورد ترغیب خرد است. خردی که از دانش، از معنویات بای و از غنی بودن مفکوره انسان‌ها شهادت می‌دهد و همزمان خردی که انسان را به راه راست هدایت می‌کند و او را هشدار می‌دهد برای انجام عمل‌های نیک و پرهیز کردن از بدی و بدکرداری. و می نویسد حکیم فردوسی بزرگ که خردمند باش و به آزار باش، همیشه زبان را نگهدار باش. یعنی تاکید می کند که با لطف و با زبان شیرین و ملح برای به دست آوردن دلها تلاش باید کرد. اگر خرد باشد آزاردهی می کاهد. و جای دیگر می گوید که کسی که ندارد خرد را ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. یعنی هر کاری که بی خردانه و بی اندیشانه انجام می‌یابد حتما که فرجام خوب به بار آوردن نمی‌تواند. و این تاکیدهای فردوسی است، زیرا او خوب می‌دانست که محض با خرد می‌توان آینده سالم را بنیاد کرد و محض با خرد می‌توان در پیشرفت جامعه کامل و سالم نقش گذاشت و محض با خرد می‌توان که از خود شخصیت کامل ساخت و برای جامعه خدمت ارزنده را به جا آورد و از مفکوره و تفکر خود، از اندیشه سالم خود کارهای را انجام داد که شاید برای هزارها نسل نمونه عبرت باشد. مثل که امروز حکیم فردوسی بزرگ با اثر ماندگار خود شاهنامه بیزوال برای ما نسل امروز، برای هزارها نسل بعدی ما نمونه عبرت است و راهنمایی است که ما را به راستی به خودشناسی و به سازندگی و بنیادکاری دعوت می نماید. ستایش خرد در جای اول می ایستد. ببینید مثلا فردوسی خیلی ماهرانه از یک میراث بزرگی ملی ما اندرس‌ها خیلی استادانه استفاده کرده است و این اندرس‌ها البته بسیار این اندرس‌ها با زبان پهلوی تا زمان ما اومده رسیده و وقتی که ما اونها رو قیاس میکنیم بعضا میبینیم که فردوسی یک بر یک اونها رو ترجمه کرده است و این یکی از دلیل-های پهلویدانی فردوسی است البته. و برای آرا دادن این کاخی بلند، برافکندم از نظم کاخی بلند، برای ساختن این کاخی بلند فردوسی مثل زرگر کار کرد. هم از افسانه ها، هم از اندرس ها، هم از افسانه های مردمی. بعد در رجوع هایی که فردوسی دارد شاعری بزرگ بودن و بسیار یعنی روشن‌تر ظاهر می شود. وقتی که ما شاهنامه میخونیم دستور ما باید این بوده باشد: قصه ضحاک همیدون بخون. یعنی ما تعصب نمیکنیم، همه چیز میخونیم، از هر دولت، از هر کشور. قصه ضحاک همیدون بخون، نامه جمشید و فریدون بخون، نیک و بد از دفتر ایشان بجو، نیک به خاطر کن و بد را بشو. یعنی هر چیزی که امروز برای استوار کردن پایه‌های دولت ملی ما ضرورن، ما اونا را از بر میکنیم، دیگرش رو رها میکنیم. در این رو همون خدمت بزرگ پرزیدنت ما مورد پذیرش است، مورد قبول است. ما از روی همین سیاست عمل میکنیم. این مرد کار یک نفر کاری را کرد که 100 کس میکند. یک شاعر میگوید که جرأت یک مرد میسازد سپاه را دلیر. یک نفر جرأت یک مرد میسازد سپاه را دلیر، سرخرویی میدهد یک شیشه 100 پیمانه را. در شاهنامه تمام موضوع را میتوان واخورد. مسئله نیست که در این کاخ محتشم نظم پیگیری و بررسی نشده باشد، از جمله طبیعت. طبیعت در شاهنامه ابوالقاسم فردوسی موقع خاص را اشغال میکند و واخوردن به مصرع‌هایی که تصویر طبیعت یا وصف طبیعت در آن موجود نباشد غیر امکان است. حکیم فردوسی بزرگ نیرو گرفتن قهرمانان خود را از طبیعت خیلی خوب انعکاس کرده است که این
پیوند ناگسستنی داشتن نسل انسان را به طبیعت بازگو میکند. مثلا جای میگوید که تهمتن به لبها برگرفت کف، تو گفتی که بیستد عز خورشید تف. یعنی نیرو گرفتن رستم که عالی ترین قهرمان شاهنامه است از خورشید و از گرمی خورشید و استفاده بردن این نیرو و حرارت را در حمایه وطن خود، در مبارزه هایی که برای پشتیبانی از وطن، برای حمایه وطن و برای حمایه ارزش های خود استفاده می برد، خیلی وسیع و مکمل تصویر کرده است که این بار دیگر ما را هشدار می دهد که ما باید طبیعت را دوست داریم و ما باید از طبیعت نیرو بگیریم و این نیروی خود را در حمایه و پشتیبانی ارزش‌های ملی خود استفاده ببریم. در تصویر طبیعت، در تصویر درد و غم خود، در تصویر عالم باطنی قهرمانان، اولین تصویرهای عالم باطنی قهرمانان رو من در شاهنامه دیدم و بزرگی ادبیات هزار ساله ما در همین است که هنوز 1000 سال پیش ما مثل فردوسی شاعری داشتیم که ادبیات رو غلبه کرده بود. به ساغر نقل کرد از خم شراب آهسته آهسته برآمد از پسی کو آفتاب آهسته آهسته. ما میدونیم که مردمی که به خورشید به آفتاب بسیار چی داشتیم ارد میگذاشتیم، میدونید که گذشتگانی ما مرحله های مهرپرستی را پشت سر کرده بودیم و در شاهنامه هم این چیز همه گنجانده شده است و مثلا برآمدن آفتاب یا که نشستن غروب آفتاب یا که تصویر طبیعت، تصویر بهار در شاهنامه حضور همین در شاهنامه حضور دارد. اما از بس که هدف شاهنامه چیزی دیگر است، شاهنامه گفتم که وقتی که ما شاهنامه را به 3 بخش منقسم میکنیم، همون شکوه شوکت دولتداری، روح ملی ما، اندیشه ملی ما، تجسم قهرمانی و پهلوانی سیلهشوری در مقام یکم قرار میگیرد. گمان میکنم که این موضوع رو که شما مطرح کردید که امروز گفتم که در 2 مجلد شاهنامه با مردم تقدیم شد، دانشمندان ما که زمانی شاید این موضوع در حاشیه قرار گرفته، امروز این موضوع را مثلا همون بازتابی طبیعت در شاهنامه، بازتابی بهار، بازتابی فرض کن نوروز در شاهنامه. درست گفتن که برای اولین بار وقتی که ما نوروز میگیم به شاهنامه رجوع میکنیم پیش از بید. درست است. این موضوع ویژه است. من گمان میکنم که دانشمندانی که تخصص دارن در این قلمرو حرکت میکنن، این را چیکار میکنن؟ بررسی میکنن. تصویر حتی زمستان در اونجا فصلهای سال در شاهنامه حضور دارد، اما با سببای عینی که وقتی ما فردوسی میگویم که مسئله وطن و وطن دوستی است، شاید این موضوع ها کنارتر رفته. طبیعت گاهی بیانگر شکوه زندگی، گاهی رمز آسایش و آرامی و در لحظه های دیگر بازگو کننده خطر و مبارزه است. فردوسی بزرگ با تصویرهای طبیعت به خواننده امکان می‌دهد که صحنه‌های داستان را نه تنها بخواند، بلکه در ذهن تصور کند و پیش چشم بیند. طبیعت در این حماسه بزرگ با انسان هم نفس است. هدف از این تصویرها شاید انعکاس پیوندی مستحکم انسان با طبیعت باشد. فردوسی در تصویر طبیعت و بهار و نوروز هم مهارت بسیار بلند دارد، برجسته دارد. این موضوعی که شما پیشنهاد کرده، من گمان می‌کنم برای بینندگان ما، دانشمندان محقق ما یک موضوع میتونه که این بعد ما در این قلمرو هم چیکار کنیم؟ پژوهش کنیم، اون هنر فردوسی رو در بازتاب مثلا بهار و نوروز و تصویر طبیعت کشف کنیم، مقاله نویسیم، رساله نویسیم و تقدیم اهل جامعه نماییم. شاهنامه از لحاظ فراگیری موضوعها اثر بسیار جنبه است. در آن در برابر تاریخ و سرنوشت پادشاهان و قهرمانان مسئله های وطن دوستی، خویشتن شناسی، عدالت، آزادی، نیکی و بدی، مبارزه حقیقت جویان بر بی‌عدالتان موقعی مهم دارند. از این رو هر خواننده میتواند در این اثر موضوع به خود نزدیک را پیدا کند. شاید همین فراگیری موضوع هاست که شاهنامه را از یک حماسه تاریخی به یک مکتب بزرگ خودشناسی تبدیل داده است. فردوسی با نبوغ خود
با اون تلاش و پیکاری که در راه حفظی یا زنده کردن بهترش عنعنه‌های ملی ایرانی باستان داشت، توانست که از هر یک کوچه، از هر یک کوی، به قول استاد صدرالدین عینی که وقتی نمونه ادبیات تاجیک را می نوشت، همین گونه مواد را چیکار کرد؟ گردآوری کرد و شاهنامه را در حجم 50-60 هزار بیت تدوین کرد، نوشت و تقدیم مردم کرد. بس رنج بردم در این ساسی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شاهنامه اثر است که تا امروز هم از لحاظ موضوع، تنوع موضوع، فراگیری موضوع در ذات خود نظیر ندارد. بعدا در طول 1000 سال ما گفتیم که اثرهای بسیار در پیروی شاهنامه نوشتن، در وزن نوشتن، در ظاهری شاهنامه، یا که در مقابل شاهنامه نوشتن که غایه‌های دیگر را ترغیب میکردن، زیرا دولت ملی از بین رفته بود. همچنان از لحاظ موضوع در ذات خود نظیر نداشت. شاهنامه شرطاً به 3 قسم جدا میشد: بخش اسطوره‌ای، بخش پهلوانی که رستم اونجا قهرمانی اساسی است، و بخش تاریخی. اما این البته شرطی است، چون که در بخش اسطوره‌ای هم واقعه‌هایی که حقیقتی تاریخی دارند زیادند. همچنین در بخش پهلوانی اسطوره و افسانه ها زیادند. حتی در بخش تاریخی هم اسطوره و افسانه ها خیلی زیادند. مثلا دولتداری ساسانیان از چی شروع میشه؟ جنگ اردشیر بوبکان با کرم 70. فیردوسی میگوید که این در صورت کرم بود، اما در اصل در درون این کرم یک اژدهای خونخوار نیهام بود. خود فیردوسی در همگی در یک جا نام کتاب را شاهنامه گفته است، لیکن کتاب گویا که کتاب یک کتاب تاریخ است درباره شاهان قدیمه ایران. لیکن از بخش پهلوانی در اونجا نفوذ پهلوانان و از جمله رستم زیاد میشه. من درباره رستم میخواهم یک حرفی بگم. رستم در اوستان است، در بسیار سرچشمه های خطی قدیمه نیست. من فکر میکنم رستم رو فیردوسی ساخته است. رستم خود فیردوسی است که از زبان او بسیار وقت حرف میزند و رستم با پهلوانی، با جوانمردی، با خوب و خصلت خود، با ایران دوستی خود، با وطن دوستی خود یگانه است. اونقدر زیبا است که اصلا بگیریم همین رستم است که شاهنامه را اینقدر گیرا و جذاب کرده است. درباره شاهنامه بی‌زوال حکیم فردوسی بزرگ و همچنین شخصیت خود این فیلسوف ناتکرار، عالمان و دانشمندان زیاد اثرها تالیف کردند که هر یک قهرمان شاهنامه را، هر یک داستان و سوژت این اثر ماندگار را به قلم دادند، شعرها توسعه کردند که برای خواننده آسان نموده است درک قهرمانی های نفرانی را که حکیم فردوسی بزرگ در شاهنامه بی‌زوال خود به تصویر درآورده است. هر آن چیزی که ما مطالعه میکنیم شاید دقیق درک کرده نمیتوانیم و یا محتوای اصلی آن را فهمیده نمیتوانیم. با واسطه این اثرها خیلی ساده کرده فهمانیده شده است که اگر خواننده امروز برای باز هم خوبتر و بهتر آگاه شدن از مضمون و محتوای شاهنامه چنین اثرها را بگیرند و ورق زنند و مطالعه کنند، یک راهنمای می شود برای درک خوبتر شاهنامه بی‌زوال حکیم فردوسی بزرگ. و این اثرها ما را از آن وادار می سازد که هر یک قهرمانی که حکیم فردوسی در شاهنامه خود تصویر کرده است، هر کدام آنها خصلت‌های به خود خاص دارند و هر کدام آنها می توانند یک مکتب باشند برای تربیه انسان کامل. این چاپی که ما داریم، این چاپی نمیدونم پنجم یا ششم است، این یکی از بهترین نسخه های شاهنامه است، یکی از دقیق ترین از نسخه های بهترین دنیا برادران ما کار کردن و این نسخه جدید رو تهیه کردن و ما باید بازدید اومدیم کارهای، یعنی شاهنامه به آخر است. در مسئله کار علمی
مثلا تا امروز تا جای من میدونم 6000 کتاب درباره شاهنامه فردوسی و خود فردوسی چاپ شده است و 10,000 شاید 100,000 مقاله چاپ شده باشد درباره شاهنامه و ما 100 ساله های دیگر هم اگر شاهنامه را آموزیم کم است. یعنی که اینقدر موضوع اینقدر رمزهای در این کتاب نهفتن که ما 100 ساله ها میتونیم این را تحقیق کنیم و با این کتاب افتخار کنیم. مردم ما از همین لحظه حساس نازک که رایگان شاهنامه با آنها تقدیم شده است بعد 1000 سال، هیچ پادشاه، هیچ شهردار، در هیچ کشور شاهنامه را به مردم تقدیم نمیکرد، برعکس مانع میشدن. از همین هدیه مفت، هدیه تاریخ ما باید چیکار کنیم؟ استفاده کنیم. همه باید شاهنامه خوان باشد، چی جوان چی خرد شاهنامه خوان باشد. اما شاهنامه خوانی کاری ساده نیست. 50-60 هزار بیت است. در مقاله من دیروز در گازت وای چاپ شده است، فردوسی و وارث، در همونجا از جلال الدین همایون آوردیم که شاهنامه، برای شاهنامه را خواندن کلید را یافتن در کابینت. استاد ساطع ملغزاده داستان‌های شاهنامه را به نثر گرداند. در عصر 17 وارث شاهنامه منصور را نوشت، به نثر گرداند که در فقط دردانه‌های نثر در چاپ شده است. ادبیات شناسای ما، معلمان ما موظفن که این کتاب هم چیکار کنن؟ چاپ کنن، یعنی به نثر نقل کرده شد و رمن فردوسی اولوغزاده، اینا همش کلید میشد برای فهمیدن شاهنامه. خوشخبر دیگر برای نسل خوشبخت ملت تاجیک این است که امروز شاهنامه بیزوال حکیم فردوسی سزاوار شاه جایزه گردید. نویل گشتن این اثر ماندگار به شاه جایزه همه ما ساکنان این سرزمین را وادار می سازد که به قدر این گوهر بی‌نظیر برسیم و صفحه‌گردانی و مطالعه آن را همیشه در ذهن حفظ نماییم و تلاش کنیم که از پند و حکمت‌های این اثر ماندگار و بیزوال در زندگی خویش همیشه استفاده بریم. من خبر یافتم که یعنی که این شاهنامه، یعنی چاپی جدید، چاپی تازه شاهنامه با این زیبایی، با این حشمت و با این خودسپردگی که ما زیر رهبری سرور دولت این کار رو انجام دادیم، در سطح بین المللی شاه جایزه گرفت که این هم مایه افتخار ماست. ما باید افتخار کنیم. ما باید افتخار کنیم که ما تاجیکان امروز صاحبی شاهنامه، ما تاجیکان صاحبی این میراثیم و ما این کار رو دوام، ما این رو زنده می‌داریم. ما باید پژوهش شاهنامه رو ادامه بدیم. شاهنامه تنها یک اثر بزرگ ادبی نیست، بلکه گنجینه تاریخ و فرهنگ، خیرات و جهانبینی ملت ماست. در آن انسان و سرنوشت او، طبیعت و زیبایی‌های آن، وطندوستی و قهرمانی، صداقت و محبت، عدالت و خیرات و بسیار پهلوهای زندگی با هنر بلند فردوسی تصویر یافتند. امروز با محفوظ بودن شاهنامه در هر خاندان و برگزاری آزمون شاهنامه خوانی، این میراث جاودانه از صحیفه‌های کتاب به قلب و ذهن نسل نو راه می‌یابد. اگر فردوسی نمی‌بود شاید ما ادبیات نمی‌داشتیم. و او که میگوید عجم زنده کردم بعد این پرسی 100% حق است. او وقتی که با سرودن شاهنامه سر کرد، در حقیقت حالت ایران هم خوب نبود، وضع فرهنگی ما خوب نبود، وضع زبانی ما خوب نبود. میدونید که در 200 سالی که عرب ها خلافت حکمرانی میکرد، بدبینی یعنی ایران ستیزی خیلی اوج گرفته بود و این حالت ها فردوسی رو یعنی تلقین کرد که او باید یک چیز به این زبان، به زبان دری، به زبان تاجیکی، به زبان فارسی یک چیز بنویسد که عجم باز زنده شود. و بعد دیگران البته من فکر میکنم که کاری فردوسی بزرگ رو ادامه دادن. به شاهنامه درون فردوسی فرزاد فرخزاد نه تنها در جهان داد سخن،
درس دلیری داد. الا فردوسیا، سحرآفرینا، ای بزرگ استاد، چو تو استاد معنی آفرین کس ندارد یاد. با ورق زدن شاهنامه و آگاه گشتن از مضمون و محتوای شاهنامه انسان احساس میکند که فردوسی واقعا سحرآفرین است، معنی آفر است و آن چیزی را نوشت و به میراث گذاشت که هزارها نسل را برای خودشناس بودن، برای خودآگاه بودن، برای وطن دوست بودن هدایت میکند و از رزم رستم و سهراب سر کرده هوشدار فردوسی برای نسل ملت است که اگر بیدار نباشد، اگر زیرک نباشد، اگر هوشیار نباشد، دشمن میتواند که حتی میان پدر و پسر نزاع برانگیزد و محض نسل امروز را ضرور است که آگاه باشد از شاهنامه، پیوند باشد با شاهنامه، محبت صمیمی داشته باشد با چنین اثرهای بی‌بها و ماندگار و گرانارزش تا خود را بشناسد و برای آینده خویش استوارانه قدم برداشته تواند. ما امیدواریم که پیوندی با شاهنامه که ما را از گذشته خویش آگاه می سازد و به آینده خود می پیوندد می تواند از ما نسل سالم و صالح را به کمال رساند. با همین امید می رسیم به انتهای برنامه امروزه پیوند سبز. با تلویزیون علم و طبیعت بودن را فراموش نکنید. خیر.